سلام، من مرویدم و تو زمینه طلا جواهر فعالیت میکنم. اگه به این عرصه علاقه داری خیلی خوشحال میشم منو دنبال کنی. اینجا داشتم بسته مشتری آماده میکردم که براش بفرستم. گفتم که بذار یه ویدیو واسه اینستاگرام بگیرم که بقیه‌ام نمونه کارو ببینن و نگم از امان از روزی که بخوای زنجیر رو جلوی دوربین ببندی مگه دیگه بسته میشه. حالا خونه ای با یک بار امضا هم بسته میشه. اینجا من 100 سال داشتم تلاش میکردم بازم بسته نمیشد و قیافم به هر جوری که بگی در اومد و داداش همون پشتاش منو مسخره میکرد و دیگه کلا نگم. نمیدونم چقدر به انرژی خوب اعتقاد داری، ولی من هر بسته‌ای که بخوام واسه مشتری بفرستم کلی دعای خوب میکنم، کلی دعا میکنم که واسهش خوش اومد چیه، خوشیوم باشه و اینکه تو شادی ازش استفاده کنه و خیلی به این اعتقاد دارم و امیدوارم که واقعا همینطوری هم باشه واسه همشون. و اینکه اینم از گوشواره ها داشتم دنبال گوشواره ها اونجا میگشتم. چقدر من آفرین گوشواره دامله آفرین دوست دارم، یعنی جلوه‌ای که گوشواره دامله داره بی‌نظیره. و اینکه اینجام دقیقا همینطوری، این ور به راحتی رفت، این ور مگه دیگه میرفت. کلا نبیاد تو کار همین میشه ها، تا آخرش دیگه نمیشه. ولی به هر زوری بود دیگه من گوشم کردم و اینم نمای بسته کار. من خیلی این کار رو دوست دارم و واقعا پرفروش هم هست، چون با هر نوع زنجیری هم میتونی استفادهش بکنی و کلا کارهای مینیمال طرفداری خودشونو دارن. امیدوارم که دوستش داشته باشین و اینکه ممنون میشم منو دنبال کنین و نظراتتون رو به هم بگین. مرسی همراه هم بودین.